درود خدمت دوستان عزیز، امیدوارم که حالتون خوب باشه. به لایف ترید هاب خیلی خوش اومدین. امروز چهارشنبه 22 جولای 2026 هست. ما میخوایم که کارمون رو انجام بدیم، لایف ترید امروزمون رو انجام بدیم. خب قبلش من اینو خدمتتون عرض بکنم که من طبق پلنم قراره که 4% وقتی حساب رو رشد دادم ریسکم رو یه مقدار بتونم ببرم بالا. من الان 4% حسابم رو رشد دادم و حضورتون عرض شود که میتونم که از 0.5% حجمم رو بکنم یعنی ریسکم رو، اون درصد ریسکم رو بکنم 1% ریسک بکنم. یعنی دیگه از این به بعد استاپ من بر مبنای 1% حساب میشه و خب اینجوری پلن من اینجوری نوشته شده که تصاعدی هر موقع که حساب به یک جایی برسه که یک محدوده امنیتی داشته باشه بشه که ریسک رو اضافه کرد. اگر دوباره بیاد زیر 4% دوباره میره همون ریسک 0.5%. و امروز این کار رو انجام میدیم. امروز هم اخبار اقتصادی خاصی نداریم. امشب ساعت 10 شب به وقت بروکر فقط ترامپ صحبت میکنه. اخبار سیاسی جنگ هست که همچنان برقراره و فعلا هیچ مذاکره‌ای مورد قبول واقع نشده و همچنان جنگ هست دیگه. بریم بازار رو بررسی بکنیم و چارت رو بررسی بکنیم، ببینیم که چطور حرکت کرده و ما چجوری میتونیم که کارمون رو انجام بدیم. با من همراه باشید. خب خدمتتون عرض کنم که چارت روزانه رو می‌بینیم. حدوداً 1 ربع دیگه بازار باز میشه، کمتر از 1 ربع. دیروز خب کف روز قبلش رو ندید و صعود کرد، سقف روز قبلش هم ندید، یعنی تو دل کندل قبلیه ولی یک کندل صعودیه که قدرتمند هم هست دیگه، چون کاملا بدنه صعودی داره و میتونه که به سمت بالا حمله بکنه. البته خب نوسان داخل همینجا هست دیگه، باید ببینیم که نسبت به نوسانش چجوری میخواد حرکت بکنه. تو تایم روزانه ما فعلا در واقع نزولی هستیم که حالا یک سیگنال های صعودی هم داره میده، ولی خب ما همچنان طبق پلنمون همراه بازار میشیم. بریم تایم 4 ساعته رو ببینیم که چه وضعیتیه. بله، تایم 4 ساعته همچنان تو همون لگی هستش که ما مشخص کردیم. 50%ش کامل شکون، نزدیک سقفش هم شد، دوباره اومد تو 50%ش، چند بار هم شکوندش ولی خب برگشت بالا. الان فعلا بالای 50%شیم دیگه. ببینیم که امروز چطور میخواد حرکت بکنه. هنوز نتونسته این لگ رو بشکنه، لگ نزولی هست و همچنان من نزولی هستم. این لگ شکسته بشه، این بالا تثبیت بشه دیگه احتمال صعودش هست و صعودی میشم من توی 4 ساعته. تو 4 ساعته هم همچنان من نزولی هستم. توی 1 ساعته نگاه بکنیم. بله، من لگ اصلی رو مشخص کردم. لگ اصلی من این لگ هست، ولی خب سقف و کف امروز هم هستش دیگه. این سقف امروز و این هم کف امروز که میتونه به شدت مهم باشه. فعلا داره صعود میکنه، باید ببینیم که آیا میخواد به سقف روز برسه یا نه. اینجا هم نقطه باز شدن بازار هست، میتونه نقطه مهمی باشه، مثل دیروز که نقطه باز شدن بازار دقیقاً رسید به نقطه باز شدن بازار. من منظورم نقطه باز شدن بازار باز شدن اول روز هست، یعنی این تایم خدمت شما عرض شود آسیا که باز میشه، اولین سشنی که باز میشه، نقطه باز شدن اول روز همونجا اون نقطه مهمی هستش و اکثر مواقع قیمت ریاکت نشون میده بهش. تایم 1 ساعت همون هم مشخص همه نقاطمون. اینجا نقدینگی درست کرده. خب نقدینگی بالا برداشته شده، نقدینگی پایین مونده. احتمال داره که بخواد یه حمله‌ای بکنه به اینجاها برسه بعد بخواد بره بالا، میتونه این کار رو انجام بده. بریم تایم 15 دقیقه رو نگاه کنیم. بله، تایم 15 دقیقه من سقف و کف روز رو مشخص کردم. حالا میگم نقدینگی اینجا داره و فعلا داره صعود میکنه دیگه. باید ببینیم که چطور میخواد حرکت بکنه. خب یه کندل
پینبار سعودی اینجا زده، ببینیم بهش احترام میذاره یا نه. نقاط 15 دقیقه‌مون هم مشخص، نقطه خاص دیگه ای نداریم فعلا تو 15 دقیقه. بریم تایم اصلی خودمون رو ببینیم. خب من نقاط اصلی 5 دقیقه رو مشخص کردم. ببینید کف روز، سقف روز، من اینجا این سقف رو هم مشخص کردم که سقف مهمی هست چون بالاش FVG داره. اینجا خدمتتون عرض شود که این FVG اینجا خیلی مهم میتونه باشه، میتونه قیمت رو پرت کنه به سمت پایین. بعد ببینیم که چطور عکس العمل نشون میده دیگه. الان در حال حاضر این لگ برای من مهمه که همچنان سقفی نداره. پایین هم نقدینگی داشت که این نقدینگی رو من مشخص کرده بودم. بذار دیگه برش دارم دیگه چون نقدینگیشو زده. فعلا کف روز برای ما مشخصه. خب یه دونه FVG اینجا داریم. این FVG به شدت مهمه و اتفاقا عدد روند 52,000 هم هست. دقیقا هم پوشانی داره با این FVG. خیلی نقطه مهمی، یعنی اگر که به عنوان مثال به این FVG عکس العمل نشون بده، بیاد بالا بخوره بهش، بیاد پایین، اینجا میتونه که وقتی رسید به این ریاکت داشته باشه به سمت بالا. ولی بازم بازاره دیگه، باید ببینیم که چطور حرکت میکنه. ما طبق پلنمون عمل میکنیم. فعلا این لگ برای من مهمه که کفش مشخصه ولی سقف مشخصی نداره. سقف مشخص هم اینجاست دیگه، سقف روزه و این سقف که حالا من بالاش اصلا وارد خرید اصلا نمیشم به هیچ عنوان، چون خدمتتون عرض کنم که اصلا نقطه حساسیه اینجا. با شکست سقف، با دیدن شواهد درست، اگه یه تیکه هم بکنه بازم خطرناکه چون ممکنه بیاد پایین بعد دوباره بره بالا. اگه یه تیکه بره بالا من وارد نمیشم، مگه اینکه حالا نقدینگی ها رو بردارم یا حالت با اطمینان باشه دیگه، یعنی کندلش جوری باشه که من ببینم که بتونم وارد بشم. حضورتون عرض شود که دیگه نقطه خاصی نداره. این نقطه خیلی مهمه، این FVG اینجا خیلی مهمه تا ببینیم که بازار باز بشه چیکار میخواد بکنه. حدودا 7-8 دقیقه دیگه بازار باز میشه. من نقاط رو مشخص کردم و چیز خاصی نداره. فعلا استاپ میکنم ویدیو رو تا با باز شدن بازار مجددا در خدمتتون هستم. خب درود مجدد خدمت دوستان عزیز. بله 40 ثانیه دیگه بازار باز میشه. رسید به اون نقطه مد نظر، داره به سقف حمله میکنه. خب اینجا فعلا که اصلا نشونه ای از اینکه بخواد بیاد پایین نداره. خب ردش کرد. من کلا این رو برش میدارم. خب 20 ثانیه دیگه حضورتون عرض شد که باز میشه بازار. با یک گپ سعودی هم باز شد. یه ذره وای میستیم ببینیم که چیکار میخواد بکنه. خوب شد که اینجا این ریزش رو کرد. الان اگر بخواد بره بالا دیگه من میتونم راحت وارد بشم چون اومده پایین نقدینگی‌هاشو برداشته. یعنی یه جوری سقف این لگی که من میخواستم رو اینجا درست کرده که حالا نزدیک سقف روز هست. اگر که بخواد بیاد بالا فعلا داره میاد پایین. فعلا احترام گذاشته به این FVG که من گفتم اینجا بود. خب من آماده میشم که اگه سقف رو شکوند پرقدرت بتونم وارد بشم. صبر میکنیم، فعلا صبر میکنیم. من وارد معامله خرید شدم دوستان. حالا تیپی 1.5 ما رو اگر رد بکنه ما حضورتون عرض شود که ریسک فری میکنیم. من یادداشت میکنم. یک دقیقه دیگه این کندل بسته میشه دیگه، مشخص میشه که آیا میخواد صعود بکنه یا میخواد نزول بکنه. ما پایبندیم به پلنمون، استاپمون رو گذاشتیم.
باید ببینیم که حالا قیمت چجوری میخواد حرکت کنه. و رسید به اوردر بلاک 15 دقیقه و پرقدرت رفت بالا. خب اینجا الان یه FVG هایی هست، اینجا نقدینگی داره، یه مقدار سر همین هم هستش که داره بازی میکنه. اینجا هم این سقف هم سقف تعیین کننده ایه. بله تایم 1 ساعتش هم پرقدرت هست. دقیقاً تیپی 1.5 ما بالای این سقف هست، یه مقدار جای حساسیه. ما دیگه ریسفری میکنیم دیگه. حالا احتمال داره که به خاطر تیپی 1.5 ما برسه، چون سقف مهم هست و محل تصفیه حساب هست، بخواد برگرده و ریسفری ما رو بزنه. بستگی داره این کندله چجوری بسته بشه. البته اگر برسه، چون الان اینجا خود همین اوردر بلاک مهم حساب میشه. این کندل اگر سعودی بسته بشه خیلی خوب هست، چون اینجا یه FVG هست، FVG ساخته میشه. خب یه کندل دوجی بسته شد، ولی خب حالا این FVG رو برای ما اوکی کرد دیگه. حالا باید ببینیم که این FVG نگه دارنده قیمت هست یا نه، چون همپوشانی هم داره با این سقف روز امروز که بود، البته شکست. بعد دید دیگه حالا قیمت تعیین کننده و تصمیم گیرنده است. حالا استاپم رو گذاشتم تقریبا زیر این گپه، ولی فکر میکنم که بزنتش، چون اصلا دیگه کلا داره میاد پایین. کندل قبلیشو کامل پوشوند. تا لبه استاپ ما اومد. خب من زیر گپه گذاشته بودم دیگه. حالا فعلا که جواب داد. نیاز به نقدینگی داشت که بخواد بره بالا. بله پرقدرت اومد بالا. حالا تا تیپی 1.5 ما رو که میبینه فکر میکنم. حالا مابقیش رو باید ببینیم که بازم ندید فعلا. اینجا میگم دیگه محل تصفیه حساب سقف مهمیه، احتمال داره بازم بازی در بیاره یه مقدار دیگه بره بالا. بله تیپی 1.5 ما رو دید. من ریسفریم رو انجام میدم دیگه. حالا بازار میدونه و معامله ما. با خدا رو شکر حالا تیپی ما قبل از سقف بعدیه. امیدوارم که حالا بهش برسه. نتونسته هنوز خودش بالای این سقف مهمه نگه داره. ما دیگه حالا ریسفری کردیم دیگه. اصل مهم اینه که اول ما حسابمون رو حفظ بکنیم، بعد حالا سوددهی داشته باشیم دیگه. بله پرقدرت. ببینیم که تاچ میکنه. چه نوسانی یهو زد. اش میاد پایین، یهو پرتش کرد به سمت بالا. یعنی گفت پایین نه، فعلا باید بری بالا. نقطه مهمی هم هست. عدد روند 52400 هم هست. رد کردنش یه مقدار سخته. تیپی هم دقیقا افتاد کجا؟ 52400.
این 1 دقیقه مشخص میکنه دیگه. این 1 دقیقه که کندل میخواد بسته شه ببینیم به چه شکل بسته میشه. آدم کندلا رو که دنبال میکنه این نگاش میکنه بیشتر اعصابش خورد میشه. من سر خودم رو گرم میکنم با نوشتن و اینا که حواسم نباشه حالا حرکت که بکنه یه مقدار بعد ببینم. این هی بالا پایین که میکنه با روح و روان آدم بازی میکنه. حالا ماها که دیگه بالاخره یه مقدار تجربه کسب کردیم میدونیم چجوریه. اون کسی که تازه اومده مثلا تو کار و اینا اعصابش به هم میریزه دیگه، هی با روانش بازی میکنه، میخواد بره بالا میخواد بیاد پایین، میخواد بره بالا میخواد بیاد پایین، اصلا دیوونش میکنه. خب کندل خوبی بست. من فکر میکنم که تیپی ما رو بده اگه از همینجا یهو نیاد پایین. ما حق نداریم دست بزنیم دیگه، همچنان منتظر میمونیم تا ببینیم که خودش چه تکلیفی واسه این معامله ما تعیین میکنه دیگه. الان ممکن مثلا خود من الان چند بار گفتم ببند دیگه اشکال نداره، حالا یه ذره ولش کن، ببند، ولی خب یه بار که تخطی بکنی از پلنت بفرمایید خودش جایزه رو میده. و این هم از معامله امروز خیلی جذاب پر چالش بود و جذابیش اینجا بودش که من اولین معامله بودش که حجمم رو بردم بالا و ریسکم شد 1%. ریسکم وقتی بشه 1% سودم میشه 2% و حساب یه مقدار نفس کشید. این هم از معامله امروز ما. بله دیدید که معامله امروز به چه شکل پیش رفت. ما طبق پلنمون عمل کردیم. هفته خیلی خوبی بود. من 3 روز معاملاتی داشتم، هر 3 روز رو تونستم سودم رو بگیرم. 6 تا ریوارد مثبت داشتم. تارگت هفتگیم هم زدم، فردا پس فردا معامله نمی کنم، حفظ سود این هفتمو دارم و 6 تا تارگت هم پر کردم دیگه. ان شاءالله معاملات میمونه واسه یه هفته آینده. وقتی شما به پلنت عمل میکنی و درست انجام میدی دیگه خیالاتم راحت‌تره، هم حجم کاریت کمتر میشه، هم برنامه‌ریزیت بهتر میشه، هم میتونی حسابت رو اونجور که میخوای رشد بدی. در صورت خیلی ممنون که همراه هم بودین. لطفاً لایک، سابسکرایب و اون زنگوله رو هم بزنید که من محتوای تولید میکنم بهتون اطلاع داده بشه. و تا هفته آینده و لایو ترید دیگه شما رو به خدای بزرگ میسپارم. بدرود.